اسماعیل ظریفی روزنامه‌نگار و شاعر مقیم پنجکент و مسئولان کارخانه طلای زرافشان از دعوای علیه یکدیگر دست کشیده عریضه‌های خود را از دادگاه بازپس گرفتند. بحث میان روزنامه‌نگار و کارخانه زرافشان بعد نشر یک مقاله ظریفی درباره کمبودهای این کارخانه سر زده، رهبر کارخانه مذکور مؤلف مقاله و نشریه تاجیکستان را با ادعای پهن کردن معلومات بی اساس که اعتبار کاری کارخانه‌اش را کاسته می‌گرداند به دادگاه کشید. دعواگر خواسته بود آنها درباره بی اساس بودن مقاله خود ردیه چاپ کنند و از آنها 10,000 سامانی پاداش ضرری معنوی رویانیده شود. به نوبت خود اسماعیل ظریفی نیز عریضه جوابی دعوایی علیه کارخانه طلای زرافشان و 2 مسئول حکومت پنجکент به دادگاه برد. او از آنها برای بی اساس و دروغ نامیدن مقاله‌اش رویانیدن 500,000 سامانی همچون ضرری معنوی طلب کرد. بعد تقریباً 4 ماه بحث و به دادگاه بردن شکایت علیه یکدیگر، روزنامه‌نگار اسماعیل ظریفی و رهبریت کارخانه مشترک طلای زرافشان در پنجکent به سازش آمده شکایات خود را بازپس گرفتند. ظریفی در صحبت با رادیوی آزادی روز 15 نوامبر گفت که جانب‌ها بدون یگان قید و شرط از دعواهایشان دست کشیدند. او افزود: من راضیم چون که من بچه سلامتیم باید دادم. من به اصلا در این سین سال هم کشکش فایده هم نداره. ظریفی در عریضه دعوایش به دادگاه پنجکent نیز نوشته بود که نشر واکنش به مقاله‌اش در نشریه حکومت پنجکent باعث خراب شدن وضع روحیش شده، روزهای زیاد در شعبه بیماری‌های عصب خوابیده، بعدتر به مرکز سلامتی شهر پنجکent نیز مراجعت کرده است. سازش جانب‌ها به قطع بحث دادگاهی با روزنامه‌نگار اسماعیل ظریفی را محمود موسایف، معاون مدیر کارخانه مشترک طلای زرافشان در پنجکent تصدیق کرد. او گفت که رهبریت کارخانه‌اش پیشنهاد ظریفی را برای آشتی و بدون دادگاه پایان دادن بحث با همدیگر قبول کرد. به قول موسایف، اسماعیل ظریفی در کارخانه طلای زرافشان به حیث رهبر دسته پاسبانان کار میکند و به این دلیل رهبریت از دعوا علیه کارمند خودش گشته است. اسماعیل ظریفی در مقاله‌اش با نام کارخانه زرافشان زر از کیست و زهر از کیست برخی مشکلات این کارخانه از جمله روز کاری 12 ساعته کارگران محلی، ضعف تکنیکی بی‌خطری و فرق از حد زیادی بین ماهانه کارگران عادی و منیجرها و حقوق شناسان این کارخانه را بیان کرده است. این مطلب انتقادی ماه ایول همین سال در نشریه تاجیکستان در دوشنبه به چاپ رسیده. در پی مقامات در نشریه حکومت پنجکent زرافشان پاسخ داد و دلیل‌های مقاله را بی‌پایه و نادرست نامیده ظریفی را برای پهن کردن فکت و رقم‌های بر دروغ متهم کردند.